سلام، بازم خوش آمدین. خیلی صدیقی هستم. این بار به شما طوری که در نظر گرفتیم بارهای از تایتل یا تایتل بار ما میخوایم که در خود اسکرین از تلویزیون به شما کار کنیم، البته با کمک دو پروگرام، پریمیر و فوتوشاپ. و شاید دیده باشین بیشتر به هیدلاین از اخبار استفاده میشه. خب این کلیپ ها رو ما دلیت میکنیم، یک کلیپ صبح که میاریم و یک کلیپ در قسمت اد میکنیم، چینج. حالا میریم در فایل، نیو فوتوشاپ فایل، اوکی، میره سیو میکنیم. خب به می سایز از اسکرین ما باید از چوکات های از خود تایتل بسازیم. میریم اکشن آن میکنیم و میایم سیستم از انیمیشن هم آن میکنیم، انیمیشن تایملاین. به این شکل برای اضافه کردن از افکت در قسمت از رکتنگل، شما در دیویدی اولی که ما فوتوشاپ تجهیز کرده بودم، اگر شما کار کرده باشین، موضوع اکشن به بسیار خوبی کار شده. به خاطر افکت اضافه کردن مثل وود فریم، مثل ریفلکشن واتر، مثل کلر RGB تو گری اسکیل، مثل گریدینت که بسیار ساده است طریقه کارش. و طریقه دیگه البته شما میتونین رایت کلیک بلندینگ آپشن، میتونین بعضی از استایل افکت اضافه کنین. خب ما ایره پس دلیت میکنیم، کانتر زید، توسط پن کلر انتخاب میکنیم، کلر میگیم که بینی کلر و میایم ایرام زوم میکنیم. میخوایم که در این قسمت یکی و باز هم میایم ایره سلکت باید برایم، رنگ انتخاب میکنیم، یک چوکات در این قسمت اضافه کنیم باید. به این شکل توسط دایرکت سلکشن ما یک خط کش همینجا اضافه میکنیم. به این شکل و قسمت هم جور میکنیم و ایرام میبریم بالا و یک خط دیگه از خط کش میگیریم، ایرام میبریم قسمت اینیسه، ایرام میاریم پایان تا فت شود. خب میاریم باز هم پن میگیریم، یک تای دیگه هم ضرورت داریم که او را هم باید اضافه کنیم. به این شکل این را میاریم توسط دایرکت سلکشن، به این شکل فینیش. حالا میخوایم که ایره ما انیمیشن بتیم. خب انیمیشن طوری باید باشه که اول یک قسمت از درا بیایه، رسم بیایه، و یک قسمت از چوکات رسم بیایه و یک قسمت بیایه. چی میکنیم؟ ما میایم در تایملاین، البته در قدم اولی را به تایملاین تبدیل کنیم، میایم در نیسه از آیکن کلیک میکنیم و ایره میارین سایزش کلان میسازین، شپ یک کلیک میکنیم، میاین به قسمت پایین، ایره میبرین دور، زوم اوت، ایره میارین دیسه و وکتور ماسک آن میکنین. یک کمی که پیش رفتین شما ایره میارین در قسمت اسکرین، در روی پرده اسکرین. به این شکل ایره جست میکنیم. باز میایم به قسمت بالایی، ایره اوپن میکنیم و وکتور ماسک پوزیشن اینجا آن میکنیم. پیش از اینکه آن کنیم ایره ما میبریم به این سمت و
وکتور ماسک پوزیشن آن میکنیم، یک کم پیش میریم و این هم بیای در روی پرده اسکرین این کش میکنیم، میاریم دیسه، میایم موضوع دیگه این هم دور میکنیم، در این قسمت میبریم و از نمیسه ما میریم شیپ سیومه وکتور ماسک پوزیشن آن میکنیم، یک کم پیش میریم و این هم میاریم در روی پرده اسکرین. به این شکل. حالا وقت پلی میکنیم، خب این میریم ما اکسپورت میکنیم. البته این باید ما 32 بیت کلر باید میگرفتیم، حالا هم مشکل نیست. 32 بیت کلر گرفتیم بخاطر از اینکه مووی همیشه باید 32 بیت کلر باشه. فایل، اکسپورت، رندر ویدیو انتخاب میکنین و این را انتخاب میکنین با کوالیتی بالای پال اگر باشه خوبتر. میایم از اینجا بر از کوالیتی پال میگیریم، البته واید اسکرین پال واید اسکرین باید باشه و این را میگیم که در دسکتاپ رندر شوه. در حال رندر شدن است. شما برای رندر کردن ویدیو باز هم میگیم که با کویک تایم ضرورت دارین، کویک تایم باید اینستال داشته باشین. البته پلیر کویک تایم مهم است. از طریق فوتوشاپ شما وقتی کویک تایم اینستال داشته باشین میتونین ویدیو رندر کنین، میتونین ویدیو پس امپورت کنین در داخل فوتوشاپ، میتونین در پروگرام های پیشرفته مثل افتر افکت و غیره استفاده کنین. خب این مینیمایز میکنیم و میایم دبل کلیک از روی دسکتاپ ما مووی را که رندر کردیم رو اوپن میکنیم و میاریم ایرام در این قسمت به این شکل رایت کلیک میکنیم، ایرام میگیم که اسکیل تو فریم سایز و در اینجا میبینیم که ویدیو رندر شده ختم شده و توسط افکت کلر کی بلک اسکرین از این را ریموو میکنیم به این شکل، به این شکل و به این شکل و باز هم میاییم این را انتخاب میکنیم، سایز از این را از طریق افکت کنترل موشن اسکیل اپ میاریم دیسه و ایرم در این قسمت ایرم زوم میکنیم و ویدیو را انتخاب میکنیم، میایم در ویدیو آپشن، فیلد آپشن، میگیم فلیکر ریمووال، تکان میگیم ریموو باشه. حالا که میبینین فلیکر ریموو شده، تکان ویدیو ریموو شده و یک کمک فیده را کم میکنیم و از این قسمت هم ایره پس جور میکنیم. خب حالا میگیم وقتی تایتل آمد تا این قسمت استاپ بود، تا این قسمت استاپ بود و پس از این یک کاپی و دیسه میگیم پیست. خب پس این کنترل زید، زوم اوت، پیست، این میاریم دیسه، پس این زوم، رایت کلیک، سپید دوریشن، ریورس میکنین، میگن اوکی، پس این میگن پلی. So I'm playing and didn't even think a thing about it. The next morning I walked. به این شکل. خب در اینجا که میبینیم البته ما باید از تایتل ساوندش رو دلیت کنیم چون ساوند نداره. ان لینک شما این ساوند دلیت میکنین و میارین خود ویدیو از تایتل دیسه یوز میکنین و ایرام زوم. وقتی میبینین که دوباره تکرار میشه پس رایت کلیک، سپید دوریشن میگن ریورس، اوکی. وقتی ایره پلی میکنیم به این شکل میاد، پس به این شکل میره. خب حالا نوبت از این رسیده که باید ما تایتل اضافه کنیم. میریم در فایل، میگیم نیو تایتل، میگیم اوکی. ما میخوایم که تایتل در دو قسمت از اضافه کنیم، یکی در ایسه
نوشته میکنیم ریپورتر، سایزش خرد میکنیم، ایره میاریم دیسه و دیزاین انتخاب میکنیم. میاریم میره دی قسمت و یک تایتل دیگه دیسه نوشته میکنیم. reporter by gear. خب بر از جا میریم یک استایل انتخاب میکنیم. به این شکل و ایره هم میاریم در قسمت. ای رو میگیم کلوز و تایتل میاریم از پروژیکت دیسه و تایتل میگیم که باید از خیره باشه، استارت شوه. تا این قسمت ایره کش میکنیم تا این قسمت هم از ایسه. پس میاریم بالای تایتل از استارت میریم در افکت کنترل اپاسیتی، ایره خیره میسازیم. یک کم پیش رفتیم، تایتل میگیم بیایا، البته قدر زودم نه تا مکمل خود تایتل بار بیایا تا این قسمت بیایا و تا ایسه میگیم لاک باشه. شما بطن لاک میزنین، پیش میرین، پس میگین برا تا ایسه. وقتی پلی میگیم به این شکل. خب ای بود بخش انیمیشن از طریق پروگرام ادوبی فوتوشاپ. خدا که مورد توجهتون قرار گرفته باشه. پروژه بعدی بعد از یک وقفه